درود به همگی. امروز میخوایم با هم کیک خیس شکلاتی درست کنیم. این کیک علاوه بر طعم و بافت بی‌نظیرش یه ظاهر فوق‌العاده‌ای داره که نمیشه ازش گذشت. بریم با هم طرز تهیه این کیک خیس شکلاتی خوشمزه رو ببینیم. برای درست کردن این کیک نیاز داریم به آرد 2 پیمانه معادل 250 گرم، تخم مرغ 4 عدد، پودر کاکائو 4 قاشق غذاخوری معادل 40 گرم، روغن مایع 1 پیمانه سرخالی معادل 150 گرم، شیر 1 پیمانه معادل 250 گرم، شکر 1 پیمانه معادل 200 گرم، وانیل 1/4 قاشق چایخوری و بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری. برای اندازه‌گیری منظور من از قاشق‌های اندازه‌گیری استاندارد هست و پیمانه هم منظور لیوان دسته‌دار فرانسوی هست. البته بهتره مواد رو وزن کنید، ولی اگر ترازو ندارید به راحتی میتونید با استفاده از پیمانه‌های گفته شده مواد رو اندازه‌گیری کنید. دوستان عزیزم، حواستون باشه که مثل اکثر کیک ها نیم ساعت قبل از شروع کار مواد رو بذارید خارج از یخچال تا به دمای محیط برسن. برای شروع داخل یه ظرف آرد رو میریزیم و پودر کاکائو رو روش الک میکنیم. پودر کاکائو رو که الک کردیم بیکینگ پودر رو هم اضافه میکنیم و مواد رو خوب با هم مخلوط میکنیم. همراهان عزیز آشپزی دلچسب، برای رشد این کانال لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و کامنت بذارید. حالا مخلوط آرد و پودر کاکائو و بیکینگ پودر رو 2 بار الک میکنیم و میذاریمش کنار. حتما مخلوط رو الک کنید که آرد و پودر کاکائو گلوله توی کیک باقی نمونن. من الان مخلوط رو 2 بار الک کردم، فعلا میذارمش کنار. توی این مرحله داخل یه ظرف 4 تا تخم مرغ رو میشکنیم. وانیل رو به تخم مرغ ها اضافه میکنیم. شکر رو هم اضافه میکنیم. با همزن برقی حدود 5 دقیقه میزنیم تا مخلوطمون کرم رنگ و کشدار بشه. الان مخلوطمون کاملا کرم رنگ و کشدار شده. حدود 3 تا 5 دقیقه طول میکشه تا به این حد برسه. بستگی به دور همزنتون داره. من با دور متوسط 5 دقیقه مواد رو مخلوط کردم تا به این حد رسید. فر رو هم با دمای 180 درجه سانتیگراد روشن میکنیم تا گرم بشه. حالا بهش روغن رو هم اضافه میکنیم. برای درست کردن کیک میزان هم زدن مواد خیلی مهمه که پف کیک نخوابه و به اون بافتی که میخوایم برسیم. روغن رو بهش اضافه میکنیم و در حد مخلوط شدن حدود 5-6 ثانیه هم میزنیم. شیر رو هم اضافه میکنیم و مجدداً فقط در حد مخلوط شدن حدود 5-6 ثانیه میزنیم. بعد از اینکه مخلوط شدن همزن رو میذاریم کنار. حالا مخلوط مواد خشک رو طی 2 مرحله الک میکنیم و به موادمون اضافه و مخلوط میکنیم. با استفاده از لیستک و به شکل دورانی همینطور که در تصویر مشاهده می‌کنید مواد رو مخلوط می‌کنیم. تا جایی به مخلوط کردن ادامه میدیم که آردی کف ظرف باقی نمونه. مرحله اول که آرد مخلوط شد بقیه مواد رو الک می‌کنیم و مجدداً مخلوط می‌کنیم. برای این کیک من میخوام از یه قالب گرد به قطر 20 سانتی متر استفاده کنم تا ارتفاع کیک زیاد بشه، ولی شما میتونید از قالب گرد به قطر 22 سانتی متر یا قالب مربع 22 در 22 هم استفاده کنید، ولی ارتفاع کیک یه مقدار کمتر میشه. قالب رو با 1 قاشق چایخوری روغن چرب میکنیم و کاغذ روغنی میذاریم. حالا مواد کیک رو می‌ریزیم داخل قالب.
حالا میذاریمش داخل فر از قبل گرم شده تا با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت حدود 1 ساعت بپزه. مدت زمان پخت این کیک نسبتاً طولانیه، مخصوصاً اگر مثل من از قالب گرد با قطر 20 سانتی متر استفاده کنید. اگر از قالب مربعی 22 در 22 یا گرد با قطر 22 سانتی متر استفاده کنید، چون ضخامت کمتر هست و سطح تماس کف قالب با حرارت بزرگتر هست، زمان پخت کمتر میشه. در صورتی که مایل هستید از این قالب ها استفاده کنید، حتما قسمت توضیحات رو برای تنظیم دمای فر و مدت زمان پخت ببینید. بعد از حدود 40 دقیقه میتونیم با استفاده از یک سیخ چوبی تست کنیم ببینیم کیک پخته یا نه، ولی قبل از اون در فر رو به هیچ وجه باز نکنید. اگر سیخ چوبی رو که بیرون آوردیم تمیز بود یعنی کیک پخته، ولی اگر چسبناک بود هر 10 دقیقه یک بار دوباره امتحان میکنیم. برای من حدود 1 ساعت و 15 دقیقه طول کشید تا کیک پخت. برای شما ممکنه زمان بیشتر یا کمتری طول بکشه تا کیک بپزه که به فرتون بستگی داره. بعد از اینکه کیک پخت میذاریمش کنار تا سرد بشه و توی این فاصله سس شکلاتی رو درست میکنیم. موادی که برای درست کردن سس کیک خیسمون لازم داریم: شکر که من از نصف لیوان فرانسوی شکر استفاده می کنم. میزان شکر سلیقه‌ای هست. اگر شیرین‌تر دوست دارید میتونید تا 1 لیوان سرخالی مقدار شکر رو افزایش بدین و اگر شیرینی کمتر دوست دارید تا 1/4 لیوان میتونید مقدار شکر رو کاهش بدین. 100 گرم شکلات که من از شکلات تلخ استفاده می کنم، ولی شما میتونید از شکلات شیرین هم استفاده کنید. 3 قاشق غذاخوری پودر کاکائو، 1/3 لیوان روغن مایع و 1 لیوان شیر. توی یه قابلمه شکر رو میریزیم و پودر کاکائو رو روش الک میکنیم. حالا شکر و پودر کاکائو رو با هم مخلوط میکنیم. شیر، روغن مایع و شکلات رو اضافه و مخلوط می‌کنیم. مواد رو با هم مخلوط می‌کنیم و می‌ذاریم روی حرارت. مواد رو روی حرارت می‌ذاریم و هم می‌زنیم. مواد رو تا زمانی هم می‌زنیم که مثل تصویر از کنارها شروع کنه به غل زدن. به این مرحله که رسید حرارت رو خاموش میکنیم و از روی حرارت برمیداریم. کیک که از داغی افتاد مثل تصویر از قالب خارج میکنیم و کاغذ روغنی رو جدا میکنیم. توی همین مرحله کیک رو برش میزنیم که سس بهتر به خوردش بره. کیک رو مجدداً برمیگردونیم داخل قالب که هم سس بهتر به خوردش بره و هم هدر نره. بافت کیک رو ببینید چقدر عالی شده، بی‌نظیره. با سیخ چوبی چند تا حفره ایجاد میکنیم که سس به خورد کیک بره و کاملاً جذب کیک بشه. حالا از سس شکلاتی که از داغی افتاده میدیم روی کیک. سس شکلاتیمون هم که کاملا براق و زیباست. سعی کنید تمام قسمت‌های کیک رو با سس شکلاتی بپوشونید. من کمی از سس شکلاتی رو برای تزیین روی کیک کنار گذاشتم. بعد از اینکه کیک کمی سرد شد و به دمای محیط رسید، میذاریمش 3-4 ساعت توی یخچال بمونه تا خودشو بگیره و سس شکلاتی به خورد کیک بره.
بعد از 3-4 ساعت کیک رو از یخچال خارج میکنیم و تزیین میکنیم و در نهایت یک کیک خیس شکلاتی داریم به این جذابی و خوشمزگی. امیدوارم شما هم این کیک خوشمزه رو درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.